ممبر بچو گوسالاکا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، الله سبحانه و تعالی نگهبانتان باشه. سبب اونه که چند کشید در راه رو سفر دیگه و دیگه مشغول پریلیات دیگه و دیگه نتونستیم که ویدیو کرده نوار کرده. الله سبحانه و تعالی نگهبانتان باشه. هر کجایی که باشین، در مکه هم سیل زد، در تاجیکستان هم الحمدلله کل یصیبنا الا ما كتب الله لنا. هر مصیبت هر چی که میگه الله سبحانه و تعالی پیشکی نوشته کرده با اون خاطر قدر الله هر چیزی که از تقدیر نصیب ان شاء الله. مردمی که در تاجیکستان هستن الحمدلله برادران، بعضی هاشون قولی مردمی که شنیدیم که بعضی ها گذشتن دنیا انا لله و انا الیه راجعون. همه ما و شما از جانب پروردگار آمده هستیم و باز برگشت داریم به سوی پروردگار. خداوند کسانی که از دنیا گذشتن، خداوند گناهاشون عفو و مغفرت بگردانه، در حقشون دعا کنین و وارد جنت الفردوس الاعلی بگردانشون و در خاندانشون خداوند صبر جمیل عطا بفرمایه. بعضی خانه هاشون ویران شد، بعضی هاشون ماشین هاشون دیگه و دیگه. به نهایت یعنی چون که میبینین نوارها را، به نهایت یک مشقتی و مشکلی سخته. وقتی که یک خیش اقربا در دنیا میگذره سبحان الله، حتی اکثریت مردم انسانانی که هیچ چیز درک نمیکنن، وقتی که همون چیز در خودشون مشاهده نمیشه و در خودشون دیده نمیشه یا که همون چیز دیدگی نیستن، احساس کرده نمیتوانن. و انسانی که ایره میفهمه که وقتی که خیش اقرباش یکون نزدیکانش میگذره سبحان الله، بعضی وقت همین ناخونی که هست میره کمک چقر میگیری، کمک چقر میبریش، تمام عضو بدن تا درد میده. اما فکر کنین که سبحان الله بعضی ها را جگربندش میگذره، بعضی ها را فرزنداشون، بعضی هاشون شوهراشون، بعضی هاشون مادراشون، پدراشون. المهم که هر کسی که باشه سبحان الله که بگذره غم و دردت میمونه. هم چون که بگیم هم وطنهای ما هستن، تاجیک هستن، برادرای ما هستن. وقتی که سبحان الله میشنیم که یک برادر مسلمان، یک تاجیک در یکون مشکلی دچار شده، سبحان الله غمگین میشیم، زیق میشیم، در حقشون دعا میکنیم الحمدلله در نمازهامون هم و غیر نمازها را. المهم که هر چیزی که میشه به خواست الله سبحانه و تعالی میشه. یگان کار به سبب به حکمت نمیشه. و اون خاطر برای مردم تاجیکستان، برای مردمی که در این مصیبت دچار شده هستن، بعضی ها را ماشیناشون ویران شده هستن، خیلی که قید کرده بودیم. الله صبر جمیل تان عطا بفرمایه. هر کجایی که هستین الله نگهبانتان باشه. خداوند کسب و کارتان برکت عطا بفرمایه. انشالله که دعاگو هستیم و بدیم و میمونیم انشالله. باقی مدت در امانی الله باشین، با دعا باشین. چی در وحدت و سیلزگی در دوشنبه در طرف های غرم در بسیاری جا خلاص گپ سیلزگی حال مردمی که به سواد که هستن بعضا سر میکنه که شما همین کاراشان برای شما سبب میشه و که یعنی ویدیو کنین نوار کنین به خاطر لایک پرسماتر. اگر لایک پرسماتر شما این حال برای پل باشه بوی خیلی دیگه گپ، این حال پلم نمیته، یعنی برای پرسماتر باشه. یک قیامت احادیث نبی صلی الله علیه وسلم است، یعنی یک سوره قل هو الله احد اگر تا آخری زندگیت اگر شرح کنی شرحش تمام کرده نمیتونی. یعنی بسیاری چیزها هستن که مثال در بابت اون همیشه و گپ زده، یعنی حدیث های بخاری، حدیث های مسلم، ابن ماجه، ترمذی دیگه و دیگه و دیگه. پرای که بگیم حدیث ها پرای بسیاری مسائل هایی که ویدیو کرده میشه. ما همچون برادر مسلمان همدردی بیان کردیم. بسیاری دیگه خیلی میفهمن آدمون بی سواد. من خاطر خواست به خاطر الله سبحانه و تعالی نگهبانتان باشه. با دعا باشین. فی امان الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.